درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. آموزش این کلاه زیبایی پاپیونی رو من آماده کردم که با حدوداً 280 گرم نخ رافیا و قلاب شماره 3.5 بافتم. یک کلاه فوق‌العاده زیبا و قشنگیه. میریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. خب دوستان، برای بافت این کلاه میایم در ابتدا یه دونه گره خفت میزنیم و 4 تا زنجیره. 1 2 3 4. میتونیم حلقه جادویی هم استفاده کنیم ولی من زنجیره میزنم. بعد با بست به این زنجیره اول وصل میکنیم. توی این حلقه که به وجود اومده 8 تا پای کوتاه ما باید ببافیم. این اول کار که زنجیره زدیم. این 1 2 3 4. من میرم 8 تا رو میبافم و برمیگردم. خب من 8 تا زنجیره بافتم. ببخشید 8 تا پای کوتاه بافتم. الان میام تو پای کوتاه اول یه دونه پای کوتاه میبافم و بلافاصله مارکرم رو وصل میکنم. توی همون خونه یه دونه دیگه میبافم. توی این رش توی هر خونه ما 2 تا پای کوتاه میبافیم که 8 تامون تبدیل بشه به 16 تا. پس توی هر خونه میریم 2 تا میبافیم و برمیگردیم. خب رج دوممون تموم شد. 16 تا دونه داریم الان که میایم مارکر رو بیرون میاریم. توی خونه اول یه جفتی باید ببافیم که یه دونش رو میبافیم و بلافاصله مارکر رو وصل میکنیم. اینجا توی این رج یه جفتی یه تک داریم که اولش جفتی میبافیم، بعدی تک، دوباره بعدی جفتی، 1 2 و بعدی تک، بعدی جفتی، بعدی تک. اینو تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. خب رج 3 هم به پایان رسید. رج 4 1 جفتی 2 تا تک داریم. پس میایم مارکر رو باز میکنیم، یه دونه میبافیم، بلافاصله مارکر رو وصل میکنیم. پس این اولش جفتیه، بعدی 2 تا تک، 1 2، بعدی جفتی، 1 2 و بعدی 2 تا تک. تا آخر رج اینو ادامه میدیم و برمیگردیم. خب رج 4 هم به پایان رسید. دوستان من میخوام این کلاه حالت گنبدی شکل بگیره، حالت صاف نشه. اگه بخوام حالت صاف بشه که قانون گردبافی رو ادامه میدیم میریم جلو، ولی چون میخوام حالت گنبدی شکل بگیره این رج ساده بافی میکنم. پس اینو بیرون میارم، یه دونه میبافم، مارکر رو وصل میکنم بدون هیچ گونه اضافه کردنی. این رج روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یعنی ساده بافی میکنیم. میریم ادامه میدیم و برمیگردیم. خب ببین دوستان، من این رج ها رو نوشتم. رج 5 رو ساده بافی انجام دادم. الان رج 6 دوباره یه جفتی داریم، 3 تا تک. پس اینو بیرون میاریم، یه جفتی که اولش رو میبافیم و مارکر وصل میکنیم، 3 تا تک، 1 2 3 و دوباره جفتی، 1 2. خب این رج 6ه. رج 7 اینو تا آخر ادامه میدیم. رج 7
یک جفتی داریم 4 تا تک. رج 8 ساده بافی انجام میدیم. رج 9 یک جفتی داریم 5 تا تکی. رج 10 یک جفتی داریم 6 تا تکی. رج 11 یک جفتی داریم 7 تا تکی. رج 12 ساده بافی داریم. رج 13 یک جفتی 8 تا تک. اینو میریم انجام میدیم و برمیگردیم. خب دوستان من رج 13 هم بافتم. رج 14 رو ساده بافی انجام دادم. رج 15 یک جفتی 9 تا تک. رج 16 ساده بافی. رج 17 هم اگه هنوز به اندازه مورد نظر نرسیده یک جفتی 10 تا تک انجام میدیم. حالا چجوری این قطر رو به دست بیاریم؟ دور سر رو اندازه میگیریم. مثلا برای من دور سر 57 سانت بوده. تقسیم بر 3 عدد 3 و 14 میکنیم که اندازه‌اش به دست میاد. حدوداً مثلا 17 و نیم. 17 و نیم تا 18 سانت این قسمت باید ببافیم که تو هر کدوم از این مراحل به این 17 و نیم 18 سانت رسید دیگه اونو دیگه متوقف میکنیم. مثلا من تا رج 16 انجام دادم دیگه برام شد 18 سانتی متر پس دیگه کافیه. رج 17 رو انجام ندادم. حالا برای اینکه دیواره کلاه رو ببافیم از این به بعد میایم ساده بافی انجام میدیم. حدود 11 سانتی متر ما ساده بافی. ساده بافی یعنی چی؟ یعنی اینکه روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره میایم اینجا مارکر رو وصل میکنیم و روی هر رج بعد هم همین. روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه. پس 11 سانتی متر ما برای دیواره کلاه میریم ساده بافیمون رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب دوستان عزیز من دیواره کلاه رو بافتم. این دیواره من 11 سانتی متر بافتم. دیواره کلاه 11 نهایت تا 12 سانتی متره. برای من این مقدار شد 16 رج. حالا میخوایم با هم دیگه لبه کلاه رو ببافیم. لبه کلاه میخوام یه خورده حالت موجدار بگیره. من مارکر رو باز میکنم. تو این رج 3 تا تکی میخوام ببافم و یه دونه جفتی. این اولین تکی که بافتیم. 2 و 3. 3 تا تک یه دونه هم جفتی. دوباره 3 تا تک 1 2 3 یه دونه جفتی 1 2. پس به همین منوال تا آخر رج ادامه میدیم. 3 تا تک یه دونه جفتی. خب 3 تا تک جفتی همو زدم تا رسیدم به این مارکر. الان برای پاپیون میایم و اینجا 56 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. من میرم 56 تا زنجیرمو میزنم و برمیگردم. خب 56 تا زنجیره من بافتم. الان میایم و به همون جایی که شروع به بافت زنجیره کرده بودیم با بست وصلش میکنیم. خب دیگه از این به بعد هر کاری که اینجا انجام دادیم روی این زنجیره ها هم باید همون کار رو انجام بدیم. رج دوم رو میخوایم شروع کنیم. رج دوم از لبه کلاه. میایم روی هر کدوم از اینا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. یکی یه دونه پایه کوتاه میبافیم تا آخر رج و این زنجیره ها. ببینید رسیدیم به این زنجیره ها. روی اینا هم هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. گفتم که از این به بعد هر کاری اینجا انجام دادیم روی زنجیره ها هم باید انجام بدیم. پس یکی یه دونه پایه کوتاه هم روی این زنجیره ها میبافیم. خب رج دوم از لبه کلاه هم اومدیم روی هر کدوم از این پایه ها
یه پای کوتاه بافتیم. الان میخوایم رج سوم رو شروع کنیم. رج سوم 5 تا تکی یه دونه جفتی بافیم. این رج سومه. 1 2 3 4 5 تا تک و یه دونه جفت. 1 2 تا آخر رج این کار رو ادامه میدیم. 5 تا تک یه دونه جفتی. دیگه گفتیم روی این پاپیون هم ادامه میدیم. هر کاری که اینجا کردیم اینجا هم انجام میدیم. خب دوستان بخوام اینجا روی کاغذ براتون بنویسم. لبه کلا رج اول اومدیم 3 تا تک بافتیم. 3 تک و 1 جفتی که آخر رج هم اومدیم 56 تا زنجیره زدیم برای پاپیون. رج دوم اومدیم همه پای کوتاه بافتیم. رج سوم شد 5 تا تک 1 جفتی. این رج سومه. رج چهارم میشه 7 تا تک 1 جفتی. رج 5 و 6 و 7 ساده بافیه بدون هیچ گونه افزایشی. رج 8 دوباره میایم. خب رج 8 5 تا تک 1 افزایش. رج 9 7 تا تک 1 افزایش. رج 10 و 11 و 12 هم ساده بافی بدون هیچ گونه افزایشی. اینا رو میریم انجام میدیم، میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان بافت کلاه ما تا اینجا تموم شد. میایم اینو رو هم دیگه قرار میدیم، وسطش رو پیدا میکنیم. بعد اینطوری پهن میکنیم روی کلاه. ببینید این قسمت وسطش بود. این قسمت رو میاریم روی کلاه جمع میکنیم. من اینو هم با 13 تا زنجیره بسترش پای کوتاه بافتم برای که وصل بشه به این قسمت. با سوزن و نخ اینجا میدوزیم، این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنیم. اینجا رو باید محکم به هم دیگه وصل کنیم و بعد با سوزن، با همون سوزن و نخ ببینید به این قسمت کلاه باید وصل بشه. به اینجا وصل میکنیم و میدوزیم. اینو باید دقیق نکته به نکته، یعنی هر کدومش خیلی دقت لازم میخواد. بریم کارا رو دیگه انجام میدیم و بافت کلاه زیبا ما تموم میشه. امیدوارم که از این آموزش راضی باشید و ببافید و لذت ببرید.